این تجربه رو هیچ هتل 5 ستاره‌ای نمیده. موج شکنی که مال بندرگاهه دیده میشه. ما هر بار خودمون میایم کالیچی جذبمون میکنه اینجاست. راحت ترین راهش اینه که تا جلوی مارک آنتالیا با اتوبوس بیان از هتلاشون. حالا هر کدوم سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز مثل همیشه نیومدیم هتل‌های 5 ستاره آنتالیا رو بهتون نشون بدیم. امروز اومدیم مرکز شهر آنتالیا، جاهایی رو بهتون نشون بدیم که مطمئنا دوستانی که بارها هم اومدن آنتالیا از این جاها بی‌خبرن. با ما همراه باشید. آنتالیا به جز هتل‌های 5 ستاره، لوکس و مراکز خرید، جاهای دیدنی خیلی زیادی هم داره. کالچی یکی از این جاهای دیدنیشه که به معنی داخل قلعه است. الان خیابونی که با هم اومدیم خیابون آتاتورک هستش. به اوشیکلار هم معروفه، محله اوشیکلار، که این مسیر در ادامه یه طرفش کافه و بار هستش، یه طرف مغازه‌ها هستن. اینجا یک در ورودی است به نام اوچکاپی، در هادریان بهش میگن. حالا من خیلی خلاصه و مختصر در مورد این مکان بهتون میگم، میریم داخل کامل توضیح میدم. آنتالیای قدیمی داخل یک دیواری بوده. این دیوارهایی که اینجا می‌بینیم آثاری از اونی که مونده. دو تا اینجا قلعه هست، وسطش هم یه دونه در هست به اسم اوچکاپی. هادریانوس یکی از فرماندهان رومی بوده که سال 130 میلادی وقتی میاد به آنتالیا به افتخار اون اینجا رو میسازن. حالا تاریخ خود آنتالیا رو کامل بهتون توضیح میدم که از کجا شروع میشه. این هادریان کاپوس، در هادریان، هادریانوس یا اوچکاپولار یعنی سه در، جزوی از آثار تاریخیه که سالم مونده. دلیلش هم اینه که این دیواری که اطراف دیده میشه بعد یه مدت از جلو اینم رد شده و باعث شده که این در استفاده نشه. به خاطر همه این خیلی نسبت به جاهای دیگه این شهر قدیمی سالم مونده. میریم داخل، آثار باستانی دیگه هم هستش که با هم میبینیم. این در هادریان هر طرف 4 تا ستون داره که ستوناش از مرمر، خودش هم از سنگی ساخته شده که تونسته این همه سال دوام بیاره. 2 تا قلعه هایی که این ور اون ورش هست، یک دیوار کلی بوده که این شهر قدیمی رو از 2 طرف گرفته بوده. یکی از دیوارا توی خشکی، یکی از دیوارا توی آبه، یعنی یه طرفش آب بوده و یه طرفش در واقع داخل شهرش بوده. این دره 2 طبقه بوده، طبقه بالاشون سنگی نبوده، به مرور زمان ریخته و کلا از بین رفته. به محض ورود به کالچی یا همین شهر قدیمی متوجه میشیم که بافتش کلا قدیمی، البته خیلی بازسازی شده. اون خونه‌های قدیمی اصلی از بین رفتن ولی سعی کردن اون بافتش رو نگه دارن. الان از این خونه‌ها به عنوان کافه، رستوران، دیسکو از اینا هم استفاده میکنن، ولی هنوزم داخلش حالت مسکونی داره، یعنی مردمی هستن که اینجا زندگی میکنن. مثلا اینجا یه کافه شده، کافه شیلر شده، روبروش یه ساختمان خیلی باحالیه، اینجا حمام ترک شده. مثلا سقف‌های سفالی که هستش از نمادهای در واقع کالچیه. اینجا 3000 تا خونه داخل این شهر قدیمی هست که سقف‌های همشون اینجور سفالی هست. بریم قسمت‌های مختلف رو ببینیم با. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی، همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. شرکت‌های گردشگری هست، هتل‌ها هستن. داخل اینجا پر کوچه است به این شکل. کوچه‌های خیلی خوشگل، حال و هوای ایتالیا هم دارن، چون معماریشون از روی رومی‌ها گرفته شده. یه همچین حسی هم میده. اینجا ورود ماشین به این قسمت ممنوعه، ولی از کوچه ها تاکسی ها میرن میان. یه سری از اینا اصلا یه دونه داخله. اینا گفتم افرادی هستن که اینجا زندگی میکنن، اونا با ماشین خودشون هم میتونن بیان اینجا. شبا اینا میره تو و این مسیر در واقع باز میشه واسه ماشین. ساختمونایی هستن که مثلا تبدیل به هتل شدن، مثل اینجا هم هتل هم طبقه پایینش باره.
اینا همشون بازسازی شدن، یعنی اون بافت قدیمیشون رو نگه داشتن ولی وسایلی که به کار رفته مصالحشون همشون جدید هستن. یکی از هتل‌های بزرگ هم اینجا پر هتله. حالا شاید تو یکی از ویدیوها حالا چند تا از اینا رو معرفی کردیم. آنتالیا 400 سال قبل میلاد یک دهکده کوچیک ماهیگیری بوده. حالا یه دونه لیمان یا همون اسکله هستش که بهتون نشون میدیم. اونجا مثلا دزدان دریایی بیشتر می اومدن چون یه حالتی داره که نیم دایره‌ایه و دزدان دریایی می اومدن اونجا مخفی میشدن. بغلش هم یه دهکده‌ای بوده که مردم اونجا زندگی میکردن. اینجا آتالیای دوم که یکی از فرماندهان رومی بوده میاد این شهر و این شهر رو بنیانگذاری میکنه به اسم آتالیا. اولین بار اسمش آتالیا بود. بعد این شهر بعد از رومی ها دست بیزانس ها بوده، دست سلجوقیان بوده و با سلجوقیان اسلام وارد اینجا میشه و حتی بعضی از بناها رو میبینیم که تبدیل به مسجد قدیمی شدن، اونا رو سلجوقیان انجام دادن. بعد اونم عثمانی ها اومدن. قسمتی که ما الان داخلش هستیم شهر قدیمی آنتالیاست. بعدن شهر رفته بزرگتر شده و از این دیوارا رد شده اونور. فستیوال کالچی که تبلیغاتش اینجا مونده سال 2024 بوده و توی کشورهای مختلف یه همچین مکانهایی هستش که شهرهای قدیمی داخل دیوار هستن، همشون کالچی یعنی داخل قلعه هستن و از اون کشورها نماینده‌هایی اومدن توی این فستیوال شرکت کردن. کشورهای خیلی زیادی هستش که از این شهرهای قدیمی داشتن، مثلا رومانیا، پولونیا، اینا همشون شهرهای قدیمی و تاریخیشون هستش که مثل همینجا داخل قلعه بودن، داخل دیوار بودن. یکی از مغازه‌های باحالی که ما هر بار خودمون میایم کالچی جذبمون میکنه اینجاست. این مغازه شکلات فروشیه، جاستا کندی اسمش. یه مغازه خیلی فانتزی و باحاله که انواع شکلات‌های مختلف و آب نبات‌های مختلف داخلش هست. رنگ و روش کلاً فرق میکنه. هم از اونجا در ورودی داره، هم از اینجا. اینجا رو میخوام با هم ببینیم داخلشو. در کل کالچی یه جورایی سفر تو زمانه دیگه. ما اومدیم اینجا پیش اون بافت مدرنی که تو خود آنتالیا هست، مخصوصا تو هتل‌های لوکسی که هست. اینجا یک بافت سنتی و قدیمی و رومی داره. یه حس خیلی باحالی داره که این تجربه رو هیچ هتل 5 ستاره‌ای نمیده. مخصوصا شبای اینجا خیلی دیگه زنده‌تره. کافه بارا حالا جلوتر میریم بار خیلی زیاد است. کافه بارا برو مسافر پر مشتری هستش و مردم دارن استفاده می‌کنن، خیلی سرزنده‌تر میشه. اینجا مسجد شاهزاده کرکوته، در قرن دوم میلادی ساخته شده. چیزایی که پیدا کردن نشون میده که این بنا و این ساختمونی که با هم داریم میبینیم روی یک معبد باستانی ساخته شده و اولین بار به عنوان کلیسا استفاده شده. بعدش این ساختمون توسط شاهزاده کرکوت پسر بایزید دوم به عنوان مسجد استفاده شده و این مناره بعداً به این ساختمون اضافه شده. مناره قسمت بالایش که الان فلزیه قبلا چوبی بوده. یه آتش سوزی اتفاق میفته و اون قسمت چوبیش میسوزه، به خاطر همین اسمش شده کرک میناره یا مناره بریده شده. یا همچین اسم و شهرتی هم داره. الان 29 فروردین 1404 هستیم و معمولا توی این فصل و این تاریخ‌ها توی دایره خیلی از ما سوال میشه که هوا آنتالیا واسه دریا خوبه، واسه استخر خوبه، زمان مناسبی واسه سفر به آنتالیا هست یا نه. الان بهترین تاریخ واسه گشتن داخل شهر آنتالیا. از نظر هوایی روزایی که هوا خیلی گرمه شما میتونید از خدمات روباز و استخر و دریا هم استفاده کنید، ولی در کل چون توی تابستون که هوا خیلی گرم میشه، مخصوصا ظهر نمیشه اینجور جاها از گرمای هوا قدم زد و در واقع منظرهای زیبای اینجا رو دید.
ماهی فروشی هم داره. البته مال رستورانه، اینجا نشون میدن. همینجا ماهی تازه و هشپا هم هست. تو همین رستوران بهتون میدن. اینجا هم مثلا یه هتل به نام لازر، یه هتل کوچیک و جمع جوریه که خیلی قشنگ دیزاین شده. رسیدیم به دریا، یه جایی رسیدیم که یک برج بزرگی هست، یه قلعه بزرگی هست به نام هیدرلیک. این هم جزوی از ساختموناست که با گذر این همه سال سالم موند. دلیلش هم اینه که طبقه پایینش، اون مربعی که پایینش هست توش پره، طبقه بالاش هم استوانه‌ایه. به خاطر ساختارش میگن احتمالاً واسه روشن کردن آتیش بوده. این آتیش روشن می‌کردن که از قسمت‌های مختلف در واقع دیده بشه یا علامت بده. بریم اونجا رو هم ببینیم. سنت بستنی فروش‌های ترکیه هم اینه دیگه. میری یه بستنی میگیری، یه ساعت اونو هی میچرخونه تا در واقع یه فیلمی داشته باشه، یه اجرایی داشته باشه. این سنت بستنی فروش‌های ترکیه است. یه حالت میدون مانندی هست. در ادامه اینجا دیگه پارک هست. ما برمیگردیم از داخل میریم قسمت‌های مختلف رو ببینیم. گفتم خیلی کوچه در کوچه است اونجا و جاهای خیلی خوشگلی داره. قلعه‌ای که بهتون گفتم از اینجا کامل دیده میشه. کلی از این کوچه ها دیدیم توی مسیر، هم اینور هم اونور. یکی از این کوچه ها رو می‌خوایم بریم. اونجا تابلو زده مارینا. بریم به سمت اون بندرگاه، اونجا رو هم با هم ببینیم. خود اونجا چند تا ورودی داره از بالا. ما حالا از این ور میریم، از داخل کالچی میریم و از اون ور خارج میشیم. اونجا رو بهتون نشون میدم. شما فکر کن خونتون اینجا باشه، بعد گفتم هنوزم اینجا ساکن داره که دارن زندگی میکنن. درتو باز کنی بیای همچین منظره‌ای داشته باشه. از این بالا بندرگاه یه کوچولو دیده میشه. حالا میریم از پایین با هم میبینیم. دلیل اینکه این بندرگاه خیلی مهم بوده مخصوصا تو زمان رومی ها این بوده که خودش یه حالتی داره که بندرگاه داخله، یعنی اینور و اونور صخره‌ها هستن و بندرگاه داخله. قبل از این که اصلا رومیا بیان اینجا دزدان دریایی میومدن و مخفی میشدن. حالت نیم دایره‌ای داره. یه بندرگاه خیلی مهمه. اونجا یه تراسی هستش که کامل میشه دید. از اینجا این موج شکنه دیده میشه. موج شکنی که مال بندرگاهه دیده میشه. بغلش هم یه ساحل شنی هست، چون اینجا کلا ساحلیش حالت فالزه دیگه، صخره‌ایه. یه ساحل شنی این پایین هستش که اینجا توی تابستون مردم میان آفتاب میگیرن و شنا میکنن. البته اینم بگم که اینجا عمومی نیستش، به صورت خصوصیه. اینجا ساختمونی که هست فکر کنم رستوران مال اونه، یعنی با پرداخت هزینه میتونین برین اونجا آفتاب بگیرین، شنا کنین و در واقع از این قسمت هم استفاده کنین. از دیواره‌هایی که از اون شهر قدیمی مونده اینجا بازم دیده میشه. دیوارها هستن و دیوارهای بزرگی که الان میریم بازم از اونجا میبینیم. اینجا بندرگاه یا همون مارینایی که از بالا بهتون نشون دادیم اینجاست که الان کشتی‌های تفریحی هم هستش، کشتی‌های خصوصی هم هستش و دیوارها هم دیده میشه. اطراف اون دیوارهایی که بوده دیده میشه. یه سری از قسمتاش مونده. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی، یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. حالا ما غروب از بالا دیدیم، ولی غروب اینجا معمولا میگن غروبی که توی دریا میشه خیلی قشنگ‌تر میشه، مثلا غروب کیش. متاسفانه غروب اینجا توی دریا اتفاق نمیفته چون اونورش کوه هست و غروب به سمت پشت کوهه. ولی غروب از بالا دیدیم. اینجا هم خب منظره غروب داره. غروب کیش خیلی قشنگ‌تر و زیباتره چون دقیقاً وسط دریا اتفاق میفته و خیلی خوشگله.
اینا همون دیواره‌های شهرن دیگه که شهر خود آنتالیای قدیمی داخل اینا بوده، پشت اینا بود. یه طرفش همون در هادریان بود که اونجا دیوار بود، یه طرفش هم اینه. شهر وسط این دوتا بود. برای رفتن به بالا اینجا مسیرهایی هستش که اینجوری مارپیچ و شیب داره. یه دونه هم آسانسور هست، یه آسانسوری که خود شهرداری گذاشته به صورت رایگان و خیلی هم باحاله. ما از اونجا میریم که اون مسیرم بهتون نشون بدیم، ولی واسه کسایی که فوبیا دارن میتونن از اینجا هم با این مسیرهای شیب دار برن بالا. اومدیم طبقه بالا، 13 نفره بود، آسانسور بزرگی هم داشت و بکوبم داره میره و میاد. وقتی که خیلی شلوغ میشه تو تابستون یکم صفش طولانی‌تر میشه، هم بالا هم پایین. اینجا بازم کافه ها و رستوران هایی هستش که موزیک زنده هم دارن و یه دونه میدون هست، میدون جمهوریت، بریم اونم ببینیم. از بغل اونم یه فضایی هستش که میتونیم از بالا کالج رو ببینیم، بریم اونجا رو هم ببینیم و ادامه بدیم. همون بندرگاه از ویو بالا هم این شکلیه. اینجا هم خونه هایی هستن که داخل در واقع این کالجی هستن. این هم از دیوار کالجی که از بالا میبینیمش. این همون آسانسوری که باهاش اومدیم. اینجا هم میدون جمهوریته که یک مجسمه آتاتورک است و یه فضای بزرگیه که خود شهرداری در واقع آنتالیا یه سری کنسرت‌های رایگان و یه سری برنامه‌ها رو طی سال اینجا اجرا می‌کنه. بعد 5 دقیقه پیاده روی از آسانسور اومدیم رسیدیم به این برجک ساعت کولسی بهش میگن. یکی از نمادهای آنتالیا هستش که از بغل اینم مسیری هستش که میره پایین به سمت بندرگاه و از داخل اونم بازم راه داره به اون کالجی که وارد شدیم و رفتیم. ما حالا از مسیر آسانسورش برگشتیم، از اینجا هم میتونیم پیاده برگردیم بیایم بالا. این خیابون ادامش میره به همون اوشکلار، همون جایی که ما اوچکاپلر بود، هادریانوس بود، میرسه به اونجا. مسیرش حالا من روی نقشه بهتون نشون میدم. روبروی همین ساعت هم یه مسیر پیاده روی هست که سنگ فرش ماشین رو نیستش. اینجا میرسه به مرکز خرید مارک آنتالیا. مسافرایی که میخوان بیان این منطقه راحت ترین راهش اینه که تا جلوی مارک آنتالیا با اتوبوس بیان از هتلاشون، حالا هر کدوم منطقه که هستن. بغل مارک آنتالیا یک مسیر سنگ فرش هستش که مشخصه. از اونجا اگه ادامه بدن میاد میرسه به اینجا و از اینجا هم میتونین از دروازه هادریانوس مثل ما وارد بشین و برین داخل ببینین، هم از آسانسور یا از این بغل این در واقع ساعت میتونین برین و ببینین. اینجا یه دونه مجسمه هست، مجسمه آتالیا هستش، همونی که بنیانگذار در واقع آنتالیا بود و یه سری توضیحات هم زیرش نوشته و همین سعی کردیم توی این ویدیو یه سری توضیحات در مورد آنتالیا بدیم. خیلی تشکر میکنیم که تا آخر ویدیو همراه ما بودین. لطفاً ویدیو رو لایک کنین، به اشتراک بذارین و نظراتتون رو در مورد این منطقه و این ویدیو بنویسین و دوستانی که قبلا اومدن تجربیاتشون رو بنویسن. تا یک ویدیو دیگه، خداحافظ.